من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين أسمى المعاني في السطور نسمو بها دنيا ودين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين في حفظه تحلو الأمور ما خاب من يرجو المعين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين بدلائل النور المبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن ذي القرنين. سؤال از ذی القرنین این شبهه چهارم هست که مشرق و مغرب را فتح کرد. الله تعالی می فرماید که این که مشرق و مغرب را فتح کرد دلیل الوهیت نیست. فاتبع سببا، اسبابی داشت، امکاناتی داشت که از اون اسباب خودش بهره گرفت، کار گرفت و سبب فتوحات تمام بلاد شد و همچنین خدا او را کمک کرد. پس این دلیل خارق العاده بودن و الوهیت رضی بالله ذوالقرنین نمیشه. الله می فرماید و یسألونک عن ذی القرنین، شما را سؤال می کنند از ذی القرنین، از ذوالقرنین. قل سأتلو علیکم منه ذکرا، اعلام بفرما ان قریب من تلاوت می کنم بر شما از اون ذکر یادی. انا مکننا له فی الارض و آتیناه من کل شیء سببا، ما او را در زمین تمکین دادیم، قدرت دادیم و دادیم به او از هر چیز سببا، یعنی اسباب ضروری سلطنت منظور. من کل شیء سببا، سبب هر چیز، اسباب ضروری هر چیز برای سلطنت و برای حکومت. این را مفسرین نوشتن. علامه آلوسی، امام رازی نوشته، علامه آلوسی نوشته المراد به الاسباب العادیه، مراد اسباب عادیه است. مثلا یک حکومتی اسباب عادی حکومت اولا یک لشکر بسیار خوب مجهز، دوم امکانات و مادیات خوب، سوم به هر سرمایه و هر اون چیزی که لازم هست، اینها سبب هستند. امام رازی نوشته و المراد به آتیناه من کل شیء یحتاج الیه فی اصلاح ملکه سببا، هر چیزی که در اصلاح ملکش لازم داشت اونها را به عنوان اسباب ملک ما بهش دادیم. فاتبع سببا، این سفر اول. خداوند سه سفرش را ذکر میکنه. سفر اولش به طرف مغرب است، جایی که خورشید غروب میکند. دنبال کرد سبب را، دنبال کرد اسباب را، یعنی از اسباب کار گرفت و همه لشکر و حشم را با خود برد، برداشت. حتی اذا بلغ مغرب الشمس، حتی که وقتی که رسید مغرب خورشید، جایی که خورشید غروب میکند. وجدها تغرب، یافت آن را و بظاهر دید که غروب میکند. فی عین حمیئت، در چشمه‌ای که حمیئت یعنی آب سیاه یا آب گل سیاه بود. و وجد عندها قوما، آنجا نزد اون قومی را دید. ببین در بحث ذوالقرنین به صورت کوتاه و مختصر چند تا عرض می کنم. اول اینکه اینجا یه اشکالی را اول خدمت شما عرض کنم. بسیاری از نقد کنندگان بر کلام الله مجید و کسانی که ایراد گرفتند بر
قرآن مجید نقد آوردند که قرآن میگه که خورشید در چشمه سیاه که اونجا گل سیاه بود طلوع میکند، غروب میکند، در حالی که خورشید که چند صد یا چند هزار برابر این زمین هست چطور میاد تو یک چشمه، تو یک چایی غروب میکند؟ میگه این از اشکالات قرآن مجید است. اما اینجا ملاحظه بکنید که نوشته وجدها، نگفته که حتی اذا بلغ مغرب الشمس تغرب، خورشید غروب میکرد. نه، خورشید غروب نمیکرد، او یافت، چنین دید، یعنی از نظر دید ظاهری، نه اینکه واقعتا غروب میکرد. این کلمه وجدها خودش بیانگر هست. و ما هم وقتی که در جایی که عرض کنم قسمت مغرب باشد، آب باشد، هر انسانی به ظاهر چنین میبیند. شاید شما گاهی در کنار دریاها، در غروب دریاها بودید، میبینید که اولا چه منظره زیبایی اونجا هست و دوما انسان قرص خورشید را میبیند که داره غروب میکنه تو دریا، فکر میکنید تو آب داره مینشیند، تو آب میره. خب به ظاهر اینطور معلوم میشه، در اون روز نه، امروز هم همین معلوم میشه. لذا الله عزوجل بر اساس دید انسان ها گفته، نه اینکه بر اساس واقعیت اینطور هست. و الا واقعیت اگر از عالم تکوین الله سخن بگوید، از ذهن ما، از برداشت ما، از درک ما خیلی بالاتر است. بر اساس درک ظاهری ما میفهمیم، یعنی به انتهای مغرب رفت، جایی که اون طرف تر آب بود، فکر میکنی که خورشید هر روز تو آب میخوابه، تو آب میاد غروب میکنه، چنین جایی رفت. این یک مطلب دوم که ذوالقرنین آیا نبی بود یا ولی بود یا کسی دیگه؟ اولا که ذوالقرنین پادشاه بود، یکی از پادشاهان بود، معلوم میشه که از پادشاهان مؤمن و دیندار بود. اما اکثر مفسران گفتند که ذوالقرنین نبی نبود، پیغمبر نبود، غیر نبی بود. قلنا یا ذوالقرنین، اینجا بنویسه به واسطه نبی، به واسطه پیامبر ما به ذوالقرنین گفتیم. لذا از اینجا هم معلوم میشه که ذوالقرنین انسان مؤمن و با خدای بود که هر اقدامش به خاطر چی بود؟ خدا بود. الله می فرماید قلنا یا ذا القرنین اما ان تعذب و اما ان تتخذ فیهم حسنا. ما گفتیم ای ذوالقرنین، یا اینها را عذاب بده، اینها را از بین ببر، این قوم را که ایمان ندارد، یا اینکه تتخذ فیهم حسنا، راه خوبی را، راه نرمی را با اونها بگیر، یعنی دعوت به سوی الله. ذوالقرنین وقتی که این پیام الهی را دریافت کرد چی جواب داد؟ قال اما من ظلم فسوف نعذبه. اما هر انسانی اگر ظلم کرد، بنویسی بعد از دعوت الله، بعد از اینکه او را ما فرا خواندیم به سوی الله، اگر ظلم کرد یعنی به کفر و انکار خودش ادامه داد، فسوف نعذبه، ما ان قریب او را عذاب میدیم، یعنی نعذبه بالقتل، او را میکشیم. کسی انکار کرد، شرک کرد، بله. ثم يرد الى ربه، این نعذبه در دنیاست، در آخرت سپس به سوی رب برگردانده میشه. فیعذب عذاب النکره، عذاب ناپسند و عذاب منکری او را الله عذاب میده. خب پس اما من ظلم را اینجور تفسیر کرده علامه آلوسی. اما من ظلم یعنی لم یقبل دعوتی، هر کسی ظلم کرد به این معنی که دعوت من ذوالقرنین را نپذیرفت و اصر ما کان علیه من الظلم العظیم الذي هو الشرك، روح المانی، بر ظلم عظیم
اصرار کرد. ظلم عظیم چیه؟ شرک هست. بر اون وقتی که اصرار کرد ما او را میکشیم. همینجا مناسب است در رابطه با خود ذوالقرنین، درباره ذوالقرنین اینقدر تو کتاب ها نوشتند، اقوال اینقدر زیاد هست که وقتی که شما برید و بخوانید سرگردان میشید. ذوالقرنین کی بود؟ چند قول که معروفتر هستند از اینها خدمت شما عرض میکنم. اولا معروف هست ذوالقرنین اسکندر بود، اسکندر رومی، اسکندر مقدونی، اسکندری که تمام دنیا را فتح کرد. بعضی هم میگن اسکندر ذوالقرنین. اما محققین ما از مفسرین همه این سخن را رد کردند، گفتند که ذوالقرنین اسکندر نبود. ذوالقرنین غیر از اسکندر کسی دیگه بود. به چه دلیل؟ به دلیل اینکه اسکندر مسلمان نبود، اسکندر ظالم بود، انسانها را کشت، بلاد را تار و مار کرد، انسان صالحی نبود اونطوری که در تاریخ درباره اسکندر نوشته. اما ذوالقرنین قرآن میگه که انسان صالحی بود، دعوتگر بود، بر روش انبیا بود و خدای عزوجل او را برای فتوحات بلاد و دعوت انسانها گماشته بود، تعیین کرده بود. پس این غیر از اون اسکندر هست. و دلیل دیگری هم خدمت شما عرض می کنم، این که معروف شده به نام اسکندر، به نام ذوالقرنین، اشتباه بعضی از شاعران فارسی زبان هست که اونها از اسکندر به نام ذوالقرنین در شعرشون یاد کردند، برای مردم جا افتاده و معروف شده. بعضی ذوالقرنین گفتند که ذوالقرنین همون کوروش هست، فریدون به اصطلاح، که در ایران بود که الان در شیراز هست مرقدش. ذوالقرنین کوروش هست که این انسان صالحی بود و مشرق و مغرب را فتح کرد، بلاد را فتح کرد. هر کسی که تقریبا شرایطی مثل شرایط ذوالقرنین داشته، تونسته بلاد بسیار عظیمی را فتح کند، از مشرق تا مغرب حکومتش بوده، لذا بسیاری آمدند و دلیل ذکر کردند که او ذوالقرنین هست. یکی از علماء ما حضرت مولانا ابوالکلام آزاد رحمه الله که از علماء و متبحرین دیوبند هست، ایشون مدلل صحبت کرده، استنباط آورده که ذوالقرنین همون کوروش هست. خوروس در زبان عربی بهش میگن خوروس، میگه ذوالقرنین هو خوروس، همون خوروس هست که بلاد را از مشرق تا مغرب فتح کرد و انسان با انصافی بود، عادل بود و منشور کوروش را که امروز به عنوان یکی از افتخارات در کشور ما ازش یاد می شود، اونجا وقتی که نگاه میکنید در اون منشور همش عدل هست، عدالت هست. اما بسیاری از محققین این را گفتند، این هم اکثر علما مفسرین رد می کنند و میگویند که ذوالقرنین خوروس نبود، کوروش نبود، به دلیل تفاوت‌هایی که بین اینها هست. اولین دلیل اینه که هم اسکندر نبود، هم خوروس نبود، که هم اسکندر رومی هست و غیر عرب هست، هم کوروش رومی ایرانی هست، غیر عرب هست، عجمی هست. ذوالقرنین عربی بود، عرب بود. از همین نامش این نوع نام ذوالقرنین، دارای دو شاخ، دو قرن، ذو نواس،
ذو فلان، این در عربی استفاده میشه، استعمال میشه. لذا برای شاهان غیر عجم، غیر عرب یعنی عجم، چنین چیزی در زبان عربی نداریم. دوم تحقیقی که بسیاری از مفسرین از علما کردند، ذوالقرنین از پادشاهان حمیری بود، یمنی بود، عربی الاصل بود و نسبش هم نسب عربی هست. بنابراین گفتند که این غیر از اون عجمهایی هست که بعضی ها میگویند ذوالقرنین بود، چه اسکندر، چه کوروش، چه دیگران، که دیگران هم دلایل زیادی دارند. اینجا من عبارت یکی از علماء معاصر که کتاب نوشته عقیدة الاسلام ذکر میکنم، نوشته والراجح انه ليس من ازواء اليمن ولا کیقباد. این از ازواء یمن هم نبود، کیقباد هم نبود، ابن ملوک العجم که همون کورش هست، ولا هو اسکندر ابن فیلفوس، اسکندر مقدونی رومی هم نبود، بل ملک آخر من الصالحین، پادشاه صالحی بود که ينتهى نسبه الى العرب السامیین الاولین، نسبش به عرب اولین سامی ها برمیگردد. ذکره صاحب الناسخ، صاحب کتاب الناسخ الى آخره. اما چرا بهش میگن ذوالقرنین؟ این هم خدا میداند. چندین دلیل ذکر کردند. قرن میدونید به شاخ میگویند، دارای دو شاخ. چند دلیل نوشتن، یک چند تایی اینجا خدمت شما عرض میکنم. اولا به خاطر اینکه بلقرنین بر دو شاخ دنیا قابض شد، مسلط شد، یعنی ایران، فارس و روم، هر دو قرن را، هر دو کناره را این چی کرد؟ فتح کرد، هم مشرق هم مغرب. دوم که گفتم فتوحاتش به اقصای شرق و اقصای غرب رسید. اونجا قرن ایران و فارس و روم است. اینجا دلیل دوم اینه که اقصای شرق و اقصای غرب به اونجاها رسید، بهش میگن ذوالقرنین. سومین دلیل بعضی گفتن دو تا غده بر سرش بود شبیه دو تا شاخ، یکی این قسمت یکی این قسمت، دو تا غده. در بعضی تصاویر هم دیدید به همون شکل تصویر هم کشیدن، گویا دو تا شاخ داره، دو تا نشان داشت، دو تا غده داشت، والله اعلم. چهارمین نوشتن که دو تا زلف دراز داشت، موها و گیسوهای دراز داشت، به این خاطر بهش میگفتن ذوالقرنین. پنجمین علت گفتن ذوالقرنین به معنی نجیب الطرفین، یعنی از طرف پدر، نسب پدر هم نجابت داشت، اصالت داشت، از طرف نسب مادر هم نجابت و اصالت، به این خاطر بهش میگن ذوالقرنین. ششمین علت چون عمر طولانی کرد، به این خاطر بهش میگن ذوالقرنین، به اندازه 2 قرن. و هفتمین بعضی گفتن ذوالقرنین چون با 2 دست می جنگید، اونایی که شمشیرباز هستن فقط با 1 دست، یا با دست راست یا با دست چپ، این با هر دو راحت می جنگید، به این خاطر بهش میگن ذوالقرنین، گویا 2 شاخ هستن در دستش، والله اعلم. خب این ذوالقرنین را الله می فرماید ما گفتیم که دعوت بده یا اینها را، این منکرین را به عذاب گرفتار کن. اون گفت من دعوت میدم هر کسی که ظلم کرد، یعنی بر شرک اصرار کرد، او را میکشم، عذاب میدم. سپس به آخرت منتقل میشه که عذاب ناپسندی دارد. و اما من آمن و عمل صالحا، اما اون کسی که ایمان بیاورد و عمل صالح انجام بده، فله جزاء الحسنى، برای او جزای نیکو هست، پاداش نیکو هست، یعنی آخرت. و سنقول له من امرنا یسرا، اما در دنیا، حالت دنیوی
ما امرش را ما میگوییم برای او از امر من آسانی، یعنی برایش آسان میگیریم، برایش امکانات فراهم میکنیم. ثم اتبع سببا، از مغرب رفت به طرف مشرق زمین. در مشرق زمین الله تعالی زیاد مفصل سخن نگفته، به صورت کوتاه گفته که اسباب را دنبال کرد، یعنی همه ملت را، حشم را، لشکر را، امکانات را با خود برد به طرف مشرق. حتی اذا بلغ مطلع الشمس، حتی وقتی که رسید به جایی که خورشید طلوع می کند، وجدها تطلع على قوم، یافت خورشید را که طلوع می کرد بر قومی که لم نجعل لهم من دونها سترا، ما قرار ندادیم برای آنان غیر از آن خورشید، یعنی ورای خورشید، سترن پرده. منظور اونجا یافت قومی را که اینها زندگی میکردند روی زمین، هیچ بلد نبودن برای خودشون امکاناتی تهیه بکنند، حفاظت از سردی گرمی، از تابش خورشید. نه خانه داشتند، نه چادر و خیمه داشتند، هیچی نداشتند. یعنی چنان قوم وحشی را یافت. کذالک، یعنی القصه کذالک وقد احطنا بما لدیه خبرا، ما احاطه کردیم نزد آنچه که نزد ذوالقرنین بود از نظر اخبار، از نظر اطلاعات، یعنی همه چیز را ما میدانیم که کجا رفت، چی کرد. ثم اتبع سببا، سپس دنبال کرد اسباب را. حتی اذا بلغ بین السدین، وقتی که بین السدین رسید، وقتی که بین السدین رسید، وجد من دونهما قوما، پشت سر آن سدین، پشت سر آن دو کوه، قومی را دید که لا یکادون یفقهون قولا، نمی توانستن سخن بگن یا نمی توانستن سخن بفهمن، چون زبانشان غیر عربی بود یا غیر زبان ذوالقرنین بود. پس به وسیله مترجم صحبت کردن. این کجاست بین السدین؟ ببینیم مشرق رفت، مغرب هم رفت، میمانه شمال و جنوب. همه گفتن شمال چون که به طرف جنوب دریاها هستند، باشندگان نبودن. این به طرف شمال رفت. خب اونجا قومی را دید که اونها از دست یاجوج و ماجوج گلایه داشتند. قالوا یا ذا القرنین ان یاجوج و ماجوج مفسدون فی الارض، ای ذوالقرنین، یاجوج و ماجوج فساد میکنند در زمین. فهل نجعل لك خرجا، آیا ما قرار بدیم برای تو خرجا؟ خرج به معنی جعلا، دستمزد، یا بگیم چنده، جمعوری، پول جمع کنیم. علی ان تجعل بیننا و بینهم سدا، بر اینکه قرار بدی بین ما و بین اونها سدی که دیگه نتونن بیان مزاحم ما بشند. ذوالقرنین گفت که من نیازی به کمک مالی تو ندارم، کمک جانی چرا؟ مرا کمک بکنید. قال ما مکنی فیه ربی خیر، ببین اینا تمام جواب شبهات هستن. مکنی فیه ربی خیر، مرا خدا قدرت داده، لذا الله میفرماید هر قدرتی که داده بودیم، تمکینی که داده بودیم، ما دادیم به او. آن قدرتی که ربم به من داده بهتر است. فاعینونی، شما مرا کمک بکنید، کمک جانی، بقوت، با قوتی که اجعل بینکم و بینهم ردما، من قرار بدم بین شما و بین آنان ردما یعنی حاجزا مانعا، دیواری که حاجز و مانع بین شما و بین اونها باشد. چیکار کنید؟ آتونی زبر الحدید، بیاوری برای من تکه های آهن. حتی اذا ساوا بین الصدفین، حتی وقتی که مساوی و برابر کرد بین دو کناره کوه. صدفین مراد از صدف جانب کوه است، کناره کوه. ببینید معلوم میشه که دو تا کوه بزرگ بودن، از وسط این دو تا کوه دهانه بود که اونها ورودیشون همین دهانه بود، از اینجا می آمدن. لذا ذوالقرنین دستور داد دو طرف کوه را، دو طرف دهانه را دیوار ببندن، برابر کوه قرار بدن، دیوارهای بزرگ. خب دو تا دیوار بسته شد، وسط دیوار خالی شد. ذوالقرنین دستور داد که زبر الحدید، تکه آهنها بیاورید وسط این دو تا کوه، در همون دیواری که بسته بود در اون قرار بدید.
این پر کردن از فلز و از آهن، بعدا آتش را روشن کرد، اینها را ذوب کرد تا این آهنها ذوب شدند، با دیوار قاطی شدند، یک دیوار آهنی درست شد. لذا می فرماید که حتی اذا ساوا بین الصدفین قال انفخوا، حتی وقتی که برابر کرد بین دو تا جانب کو، کناره کو، گفت انفخوا. نفخ به معنی باد کردن هست، پف کردن است به اصطلاح، چون که در زمان قدیم آتش را افروخته می کردند و شعله‌ور می کردند به وسیله باد، به وسیله همیان ها. همونطور که امروز مثلا آتش هم به وسیله باد روشن میشه، اما این باد همراه با چی هست؟ گاز مایع هست. هرچی که گاز را بیشتر بکنی آتش شعله‌ورتر میشه. لذا اونجا هرچی که بیشتر باد میکردن، تلمبه میزدند، آتش چی؟ افروختنش بیشتر میشد. قال انفخوا، یعنی باد بفرستید. حتی اذا جعله نارا، حتی که وقتی قرار داد او را آتشی، قال آتونی افرغ علیه قطره، برای من بیاورید من بریزم بر او مثل گداخته و ذوب شده فلزاتی که گداخته بود تو اون ریخت، با آهن و دیوار قاطی بشن. الله می فرماید فما استطاعوا ان یظهروا، نتوانستند از اونجا بالا بیاند، از کوه بالا بیاند. و ما استطاعوا له نقبا، نتوانستند که او را سوراخ کنند. خب ببینید، من باز هم مطلب کوتاهی در رابطه با یاجوج و ماجوج خدمت شما عرض می کنم و اینکه این دیوار کجا هست. اولا اینکه اونطوری که بعضی میگن این دیوار چین هست، این هم غلط است. البته میگویند که یاجوج و ماجوج در تاریخ نوشته، چون از این دیوارها خیلی زیاد است. قدیما هر کسی برای حفاظت شهر خودش، مردم خودش دیوار میبسته، ملک خودش را به وسیله دیوار حفاظت کرده. لذا کسی در چین هم به نام فیغفور چینی نامی دارد، فیغفور چین، این دیواری برای حفاظت چین، اون هم میگه به خاطر حفاظت از همین دسته یاجوج و ماجوج که اینها از شمال همیشه تعدی میکردند و میرفتند به اون طرف شرق که چین هست و مردم را غارت میکردند، میکشتند. لذا به خاطر حفاظت از دست یاجوج و ماجوج اون فیغفور چین این دیوار را بسته. بنابراین اون دیوار غیر از این دیوار ذوالقرنین است. دیوار ذوالقرنین اکثر علما که تحقیق کردند، بررسی کردند، میگویند که این دیوار در شمال واقع است و نشاناتی که ذکر میکنند در نزدیک دریای خزر، در این بلاد این دیوار، حتی گفتن ترمز چقدر فاصله دارد از اونجا، بخارا چقدر فاصله دارد، بعضی بلاد دیگر را که از این دیوار چقدر فاصله دارند. این دیوار در این قسمت و این سد در این قسمت بنا شده. خب این موقعیت جغرافیاییش هست که علما بعد از تحقیقات بسیار فراوان ذکر کردند. اما یاجوج و ماجوج اونطوری که در بعضی کتابها به صورت یک انسان یا یک موجود افسانه‌ای ازش یاد کردن، این غلط است، طور نیست. بعضی ها طوری از یاجوج و ماجوج صحبت میکنند و سخن میگویند که گویی اینها انسان نیستند. میگویند که دو تا گوش دراز دارند، تو بعضی از تفاسیر نوشته که وقتی که میخوابند یک گوش خودشون را برای خودشون رخت خواب درست میکنند زیرانداز و یک گوش دیگر را بر روی خودشون به عنوان پتو و
لحاف میندازند و میخوابند، یعنی چنان گوشهای بزرگی دارند. اصلا معلوم میشه موجودات وحشی بسیار خطرناکی هستند. اینا همه غلط است، اینا نادرست است. یاجوج و ماجوج از نسل آدم علیه السلام انسان هستند، از اولاد یافس ابن نوح هستند. نوشتند ان یاجوج و ماجوج قبیلتان من ولد یافس ابن نوح، دو قبیله هستند که از دو تا فرزند یافس ابن نوح، اینها از اونها متولد شدند و نسل اونها ادامه یافت. به خاطر اینها معروف هستند، به خاطر سفاکیشان، خونریزیشان، وحشیگریشان. لذا اینها از اولاد یافس ابن نوح هستند، از نسل آدمند، اما جنگجو، خونریز، بیرحم، ظالم. در طول ادوار اینها ظلم کردند و بسیاری از علما و محققین ما معتقدند که یاجوج و ماجوج همین بلاد شمالی، کشورهای شمالی و شمال غرب مثل بلاد روسیه و اروپا، نسلی که امروز هست اینها از همون نسل هستند، از نسل یاجوج و ماجوج هستند. چون بسیاری معتقدند که یاجوج و ماجوج بر اساس یک روایتی هنوز پشت دیوار هستند. هر روز میگن میریم بالا، چون انشاءالله نمیکنم میافتن تا آخر نزدیک قیامت بیادشون میاد که انشاءالله نگفته انشاءالله میگن، آخر میان بالا و میریزن زمین و همه جا فتنه به پا میکنند. پس بر اساس این قول یاجوج و ماجوج هنوز پشت دیوار هستند، اما بسیاری از علما، از محققین ما این را قبول ندارند. آیه جلوتر میاد، اونجا از اون آیه استنباط هست، هر دو تفسیر اونجا هست. میگویند نه، یاجوج و ماجوج پشت این دیوار گرفتار بودند، راه مسدود شد، راه ظلم، ولی از اطراف میتونستن بیاند. اون موقعیتی که اون شمال دارد امروزه اون سد خراب شده. بسیاری از شواهد اون سد را علما دیدن، تو کتاباشون نوشتند که بعد از مدتها دیدن اونجا سد و دیوار بسیار خطرناکی بوده. سیلهای عجیبی آمده، اتفاقات و زلزله‌های عجیبی آمده که همه چیز را تخریب کرده، از بین برده. لذا میگویند که اونها از اون راه نتونستن بیان، ولی راههای دیگری که بسیار دور و صعب العبور بود که تونستن برای همیشه در اون پشت دیوار زندان که نماندند. و امروز هم میبینیم که هیچ چنین جایی که مردم پشت دیواری باشند و راهی داشته نباشند نیست. امروز تمام زمین جلوی ما هست و اکتشافاتی که امروز بشر کرده نسبت به گذشته بسیار بیشتر است. پس در آن روز جلوگیری شدن، راهشان مسدود شد، این قوم از شرشون نجات کرد تا روزی که خدا خواست. ولی در طول زمانها این یاجوج و ماجوج اینها بر بلاد حمله کردند، بعد از اون حتی مردم را کشتند. همین روسی ها را دیدید که اینها آمدند چیکار کردند در این بلاد، در این جمهوری هایی که بغیر از افغانستان بقیه جمهوری ها، ترکمنستان، قرقیزستان، تاجیکستان و 17 تا جمهوری، اینا چه خونریزی بپا کردند، چقدر کتابخانه ها سوختند، چقدر علما شهید کردند، چقدر مدارس و مساجد تبدیل به سینما کردند. فساد همینه، این همون نسل هست. و بسیار گفتند که عرض کنم که چنگیز خان و مغول ها و اینها تمام مظالمی که انجام داده، اتراک، اینا همه از همون نسل هستند، نسل یاجوج و ماجوج، که معمولا
اینها اتراک، ترک ها و از خونم مغول ها، اینها تمام از همون نسل هستند، نسلشون یکی هست. در طول تاریخ هر جا که فسادی هست، هر جا که خونریزی هست، از همین نسل است. علماء معاصر و بعضی محققین گفتند که اینها همون نسل هستند. بله، در قیامت، چون در سوره انبیاء غالبا داریم که و هم من کل، حتی اذا فتحت یأجوج و مأجوج و هم من کل حدب ینسلون، از هر بلندی و بالایی سرازیرن به طرف اهل زمین. خب بعضی میگن که یاجوج و ماجوج اون زمان میاند. بله، یکی از علائم قیامت همینه که دوباره این قوم خونخوار و خونریز بر انسانها مسلط میشند، روی زمین خونریزی میکنند، فساد به پا میکنند، میکشند. پس از علائم قیامت است من کل حدب ینسلون و اقترب الوعد الحق. اونجا دیگه وعده الهی نزدیک، اون نزدیک قیامت است. پس اون هم هست، اونم یکی از علائم قیامت. ولی نمیشه که بگیم اینا پشت دیوار زندانند و اون وقت از چی؟ از پشت دیوار آزاد میشند، رها میشوند. ذوالقرنین وقتی که این کار را انجام داد گفت هذا رحمت من ربی، این رحمت رب من هست. فاذا جاء وعد ربی جعله دکا، هر وقتی که وعده رب من بیاد فرا برسد، خداوند این را تکه تکه می کند. و کان وعد ربی حقا، وعده رب من چی هست؟ حق است، راست است. خب اونهایی که میگن یاجوج و ماجوج پشت دیوار است، این آیه را اینطور تفسیر میکنن. این آیه را اینطور تفسیر کردن و اون آیه که حتی اذا فتحت یأجوج و مأجوج و هم من کل حدب ینسلون با هم خانی دارن. به این خاطر جمع بزرگی از مفسرین همین گفتن و ترکنا بعضهم یومئذ یموج فی بعض، گذاشتیم بعضی از آنها را، یعنی یاجوج ماجوج را، در که یموج فی بعض، در بعضی دیگه موج میزنن. ببین وقتی که جمعیت زیاد باشد، جمعیت بر هم دیگه هجوم بیاورند، این حالت موج دریا پیدا میکند. یعنی از بس که جمعیتشان زیاد هست. و نفخ فی الصور، این دیگه نزدیک و قرب قیامت خواهد بود، سور دمیده میشه. یعنی اونها در اون روزها نزدیک قیامت دیگه فرو میریزند بر زمین و در زمین فساد میکنن، بعدن سور دمیده میشه. اون آیه و این آیه طبق این تفسیر با هم موافقم. ولی این معنیش این نیست که الان یاجوج ماجوج هنوز زندان هستن، نه. یاجوج ماجوج الان فعالن در دنیا، فساد میکنن، مشکلات ایجاد میکنن برای انسانها و خلاصه در قرب قیامت هم دوباره این فتنه به پا می شود، دوباره این فتنه برخاسته میشه. اصل این آیه درباره قیامت و قرب قیامت است و تخویف اخروی هست که الله به تصویر کشیده. از اینجا به بعد با گذشته ما میگیم ارتباطی نداره. مایی که معتقدیم یاجوج و ماجوج هنوز پشت دیوار نیستند و یاجوج و ماجوج الان در دنیا مثل بقیه انسان‌ها زندگی میکنند، ما معتقدیم و ترکنا بعضهم یومئذ یموج فی بعض. درباره یاجوج و ماجوج نیست، کلی درباره انسان‌ها هست که الله تعالی از قیامت که بحث میکند میفرماید و ترکنا بعضهم یومئذ یموج فی بعض، ما گذاشتیم بعضی را در آن روز که یموج موج میزند در بعضی دیگر. یموج و الموج مجاز عن الاضطراب، ای یضطربون اضطراب البحر. وقتی که قیامت میرسد پریشانی بالا هست، اضطراب دارند مثل اضطراب موج دریا. یختلط انسهم و جنهم من شدت الهول، روح المانی. انسانها و جنات از شدت هول
اینها استراب دارن، روی هم دیگه قرار میگیرن. و نفخ فی الصور، الله می فرماید در آن روز سور دمیده میشه. فجمعناهم جمعا، جمع میکنیم انسانها را، همگی را جمع کردن. و عرضنا جهنم یومئذ للکافرین عرضا، ما عرضه میکنیم در آن روز جهنم را برای کافران عرضه کردنی. الذين كانت اعینهم فی غطاء عن ذکری، اوصاف کفار، آنانی که بودن چشمان اونها در پرده از ذکر من، در غلاف و در پرده از ذکر من، یعنی از دین حق، از یاد حق اونها در غفلت بودن. و کانوا لا یستطیعون سمعا، نمی توانستن گوش کنند. چرا؟ به دلیل غطاء. افحسب الذين كفروا ان يتخذوا عبادي من دوني اولیاء. در آخر سوره الله عزوجل زجر بیان می فرماید و این متفرع بر این شبهات است. ببین این متفرع بر شبهه اول و دوم بود. شبهه اول درباره اصحاب کهف بود که الله جواب داد، دوم درباره جنات بود. الان الله توبیخ بیان می کند که بعضی از انسانها هستند اولیاء را، صالحین را مثل اصحاب کهف، جنات را به عنوان معبود خدا انتخاب کردند. الله می فرماید آیا گمان کردند کسانی که کفر کردند ان یتخذوا عبادی، این که بندگان مرا گرفتند. جلاله نوشته ملائکتی عیسی و عزیر، ملائکه و عیسی و عزیر را گرفتند. من دونی اولیاء، بغیر از من ولی و حامی. انا اعتدنا جهنم للکافرین نزلا، همانا ما جهنم را آماده کردیم برای کافران از نظر مهمانی. مهمانیشان کجاست؟ در جهنم است. قل هل ننبئكم بالاخسرین اعمالا، اعلام بفرمای آیا من به شما خبر بدهم که اخسرین انسان ها از نظر عمل کدام هست، زیانکار ترین کدام هست؟ الذين ضل سعيهم في الحیات الدنیا، آنانی هستند که سعی و تلاششان در زندگی دنیا از بین رفت، یعنی در دنیا سودی نبردن به خاطر شرک. و هم یحسبون انهم یحسنون صنعا، آنان میپندارن که کار خوب انجام میدهند. یحسنون صنعا، عمل کردشان زیباست، خوب هست. شرک میکنه به جای عبادت فکر میکنه، بدعت و خرافات را به جای سنت فکر میکنه. اولئک الذین کفروا بآیات ربهم، اینها کسانی هستند که کفر کردن به آیات ربشان، یعنی به کتب الهی، و لقائه، و کفر کردن به ملاقات رب در روز قیامت. فحبطت اعمالهم، اعمالشان برباد شد. فلا نقیم لهم یوم القیامت وزنا، برای آنان در روز قیامت وزنی ما قائم نمی کنیم. یعنی اعمال مشرک و کافر در روز قیامت برباد. قبلا این مطلب را خواندیم. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا، این جزایشان هست یعنی جهنم. چرا؟ به سبب آنچه که کفر کردند. واتخذوا آیاتی و رسلی هزوا، سبب اول کفر، سبب دوم استهزاء به آیات، سبب سوم استهزاء به رسول. این سبب دوم و سوم است. واتخذوا آیاتی، آیات من را گرفتند و پیامبران من را به عنوان مسخره گرفتند. ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات، بعد از اون تخویف این بشارت، کسانی که پذیرفتند این دعوت را، همانا کسانی که ایمان آوردند و عمل صالح انجام دادند. کانت لهم جنات الفردوس نزلا، برای آنان جنات فردوس مهمانی هست. جنات فردوس جنت خاصی هست، مال مقربان، درجه و جایگاهی که مال مقربان هست. و رسول الله فرمود از خدا جنت فردوس بخواهید، از همه جنت ها اعلاتر. خالدین فیها، همیشه در آن میمانند. لا یبغون عنها حولا، نمیخواهند و نمیطلبند از آن تحویل، به جای دیگه منتقل بشن، به جای دیگه تغییر داده بشه جایشان. نه. قل لو کان البحر مدادا لکلمات ربی،
در پایان ذکر توحید است، اما متفرع هست بر شبهه سوم و چهارم. شبهه سوم درباره خضر بود، علم خضر، و شبهه چهارم در رابطه با ذوالقرنین بود، هم قدرت ذوالقرنین و هم علم ذوالقرنین. ای پیامبر بگو اگر علم رب من به قدری هست، معلومات رب من به قدری هست که لو کان البحر مدادا لکلمات ربی، اگر تمام این دریاها همه مرکب بودند، مداد یعنی چی؟ مرکب بودند برای کمالات رب من، همه این مرکبات می نوشتند کمالات و اوصاف رب من را، لنفد البحر، تمام می شدند دریاها قبل ان تنفذ کلمات ربی، قبل از اینکه کمالات و اوصاف رب پایان برسد. ولو جئنا بمثله مددا، گرچه ما مثل این چی بیاوریم؟ مرکب، یعنی همین اندازه که هست دیگه همین اندازه بیاریم. در جای دیگه الله تعالی با تعبیر زیباتر بیان میفرماید ولو ان ما فی الارض من شجرة اقلام، هر چی که روی زمین درخت است همه اینها تبدیل به چی بشه؟ قلم و نی بشه. والبحر یمده، و دریا مدادش بشه، مرکبش بشه. نه تنها این دریا، من بعده 7 ابحر، بعد از این دریا 7 دریای دیگه به همین اندازه، 7 برابر این دریاها، و همه درختان عالم که چند میلیون یا میلیارد درخت هستن، همه اینها تبدیل به قلم بشن و تو این دوات بزنند و کمالات رب را بنویسند، ما نفدت کلمات الله. یعنی صفات الهی، کمالات الهی پایان پذیر نیست. اینجا هم که لنفد البحر، دریا پایان مییابد قبل ان تنفد کلمات ربی، قبل از اینکه کمالات رب تمام بشه. ولو جئنا بمثله مددا، گرچه مثل این ما دیگه دریا و مرکبات بیاریم. قل انما انا بشر مثلكم، خلاصه کل سوره اعلام بفرما ای حبیب جز این نیست که انا بشر مثلكم، من بشری هستم مثل شما. یوحا الی، فرق من با شما این هست که یوحا الی، به سوی من وحی میشه، من نبی خدا هستم، پیامبر خدا هستم، این وحی شده. انما الهکم اله واحد، بعضی مفسرین میگن هذه من تلك الکمالات، این توحید از همون کمالاتی است که گفتید اگر مرکبات دریاها اون را بنویسد. انما الهکم اله واحد، جز این نیست که معبود شما معبود یگانه هست. فمن کان یرجو لقاء ربه، هر کسی که امیدی به ملاقات رب دارد، فلیعمل عملا صالحا، باید عمل صالح انجام بده. ولا یشرک بعبادت ربه احدا، احدی را به عبادت رب شریک نگیرد. صدق الله العظیم. من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين، جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين، أسمى المعاني في السطور، نسمو بها دنيا ودين، نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين، في حفظه تحلو الأمور، ما خاب من يرجو المعين، نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور